فکر میکنی توانایی مطالعه کردن نداری؟ نه، اشتباه. فکر میکنی آدم کتاب خوندن و این حرفا نیستی؟ نه، اشتباه. تو هم کتابخون خوبی میشی، هم سطح یادگیری بالایی داری و هم میتونی آدم با مطالعه و متمرکزی هم باشی. فقط کافیه یه کمی تصویرمون رو از مطالعه کردن واقعی‌تر و شخصی سازی شده تر بکنیم. مثلا این تصاویر خوشگل رو از ذهنمون پاک کنیم و تصاویر واقعی جاش بذاریم. این هفته 4 راهکار خیلی آسون ولی کاربردی برای داشتن مطالعه مؤثر میخوایم بهتون بگیم که هم روی انگیزتون کار میکنه، هم روی تمرکز و هم یادگیری و در کنار همه اینا لذت مطالعه رو هم براتون چند برابر میکنه. به علاوه همه اینا یه راهکار مکمل اما طلایی هم داریم که آخر از همه اینا بهتون میگیم تا در کنار روش‌های دیگه قدرت مطالعه‌تون رو افزایش بدید و تبدیل بشید به یه ابر کتابخون. سلام. من فرناز. من مانیام. به مینیمال شیم شو خوش اومدید. خب خیلی از ما فکر میکنیم که این کتاب خوندن یه کار سخت و طاقت فرساه، کاری که نیاز به تمرکز داره. بعضیامون فکر میکنیم مثلا آدمی نیستیم که بخوایم مطالعه کنیم، یا بعضیامون وقتی کتابو باز میکنیم همین که شروع می‌خوایم بکنیم به مطالعه خوابمون میگیره، یا اینکه فکرمون میپره جاهای دیگه، 2 تا خط میخونیم بعد رفتیم یه جای دیگه خدا میدونه کجا. یا اینکه مثلا فکر میکنیم سطح یادگیریمون پایینه. حتی شده کسایی هستن که کتاب میخونن، کاملا میخونن، تمومش هم میکنن، ولی انگار چیزی ازش یاد نگرفتن، انگار که اصلا اون کتاب رو نخوندن، نتیجه‌ای که باید میگرفتن از مطالعه اون کتابو نگرفتن. امروز میخوایم در مورد مطالعه مؤثر صحبت بکنیم و بهتون ثابت بکنیم که همه میتونن مطالعه بکنن و ازش نتیجه هم بگیرن. اول این موضوع رو بیان با هم دیگه بررسی بکنیم، اونم فضا و شرایط مطالعه، یعنی ایجاد فضا و شرایط مطالعه کردنه. از شرایط فیزیکی و اون فضایی که توش هستیم بگیرید تا شرایط فکری و باز فضایی که توی افکارمون وجود داره. ما توی زندگی مینیمالیستی و بحثایی که در این رابطه با هم دیگه داشتیم خیلی اهمیت محیط رو با هم دیگه بررسی کردیم و متوجه شدیم که چقدر ساده بودن یه محیط میتونه مؤثر باشه توی حالا بالا بردن یا کنترل تمرکزمون، اینجوری بگیم بهتره. حالا این ساده بودنه لزوما به معنای بیچیز بودن و این چیزا نیست. ساده بودن به همون معنایی که قبلا خیلی دربارش صحبت کردیم، اینکه نیازهامون، بررسی نیازهامون، اولویتایی که داریم، معنایی که این فضا به زندگی ما داره اضافه میکنه یا داره توی زندگی ما این فضا. و در حالت کلی خلوت بودن محیط خیلی تاثیرگذاره. حالا به غیر از اون نیازها، مثلا شاید مطالعه توی آشپزخونه با مطالعه توی مثلا اتاقی که مخصوص مطالعه است خیلی متفاوت بشه. تجربه‌ای که قرار کسب بکنید شما نسبت به اون، مثلا یه فضایی که معرفی شده برای ذهنتون که اینجا جای مطالعه منه، خیلی میتونه کمک بیشتری به تمرکزتون توی حین مطالعه بکنه تا یه فضایی که مثلا مال خوابه، یه فضایی که توی ذهنتون یه تعریف دیگه داره. مثلا میگم تو آشپزخونه مثلا غذا میپزی، این فضا فرق میکنه با فضایی که برای مطالعه تعریف شده و مخصوص اون کاره. وقتی داریم مطالعه میکنیم نوتیفیکیشن های گوشیمون رو میتونیم خاموش کنیم، گوشیمون رو میتونیم سایلنت کنیم، اینترنت گوشیمون رو میتونیم ببندیم، یا صدای تلویزیون رو قطعش بکنیم، با تلویزیون دیدن مطالعه نکنیم. یه همچین چیزایی شرایط باز مهیاتر میکنه برای ما که بتونیم راحت‌تر مطالعه موثرتر و بهتر و با تمرکز بیشتری داشته باشیم. آره دیگه، ذهنم بیشتر برنامه‌ریزی میشه نسبت به اون کاری که شما انجام میدید. راجع به ناخودآگاه هم یادتون باشه گفتیم که ذهن ما دریافت میکنه از ما بهش مخابره میکنیم با رفتارامون، با کاری که میکنیم بهش میفهمونیم که آقا این اتفاقی که داره میفته این معنی رو داره. حالا شما وقتی دارید توی یه فضای شلوغی مثلا موقع چه میدونم تلویزیون دیدن مطالعه میکنید، خب ذهن شما اون شرایط رو میپذیره برای مطالعه کردن و همون اندازه هم به شما بازخورد میده. خب همون قدم نتیجه میگیرید از مطالعه کردن دیگه. ولی اگه به ذهنتون این شرایط ایجاد بکنید که توی فضای مشخصی این کارو انجام بدید، ذهن شما هم ناخودآگاه شما هم کم کم متوجه میشه که این مکان برای مطالعه است. اصلا بعد از یه مدتی این اتفاق میفته. بعد از یه مدتی شما که اصلا توی اون فضا قرار بگیرید، بشینید، همونجا حضور داشته باشید، یهو ناخودآگاه دلتون میخواد مطالعه کنید. میدونید؟ حالا همه اینا به کنار، ممکنه خب بعضیا واقعا به هیچ عنوان اصلا شرایط اینو نداشته باشن که فضای مشخصی برای مطالعه ایجاد کنن، برای خودشون درست کنن، شرایط مشخصی رو برای خودشون ایجاد بکنن. اونا هم میتونن مطالعه بکنن. یعنی اینجوری نیست که حتما این اشخاصی که ما گفتیم میتونن، یعنی این خب شرایط بهتر میکنه. ولی اگر همچین شرایطی نداشته باشیم هم امکان مطالعه وجود داره. در ادامه راهکارش رو میگیم. همونطور که گفتیم 4 راهکار میخوایم بهتون بگیم امروز، به اضافه یه راهکار طلایی که آخر ویدیو بهتون میگیم که با استفاده از همه اینا یا حتی یکیشون بتونید مطالعه موثر داشته باشید.
راهکار اول مطالعه چند حسی. توی این راهکار از چند تا حس برای مطالعه‌تون استفاده می‌کنید. این راهکار برای اونایی بیشتر کاربرد داره که کتاب صوتی بیشتر گوش میدن و یا با کتاب صوتی بیشتر راحت ترن. خب اینجا اولین حسی که درگیر میشه حس شنوایی. خب تفاوت حالا این مطالعه چند حسی با گوش دادن کتاب صوتی به حالت معمولی که حالا همینجوری هممون تا حالا گوش دادیم اینه که حین گوش دادن به کتاب صوتی نکته برداری میکنید، کلمات کلیدی رو میشینید یادداشت میکنید، اینجوری یه حس دیگر رو درگیر گوش کردن کردین. در واقع تا اینجا گوش کردیم، نوشتیم، با نوشتن نگاه کردیم، دستمون هم کار افتاده. سومین چیزی که حالا به همه اینا اضافه میکنیم تجسم کردنه. هر چی که دارید میشنوید رو همزمان خودتون عادت میدید که توی ذهنتون تجسم کنید. مثلا من خیلی موقع کارهای خونه کتاب صوتی یا پادکست گوش میدم و خیلی هم شده که واقعا بعضی اوقات پریدم جای دیگه. مثلا دارم ظرف میشورم، یهو به خودم میبینم من فکرم یه جای دیگه رفته بود، پس چی شد این جمله که قبلش داشت میگفت؟ بعداً متوجه شدم که این دقیقاً همینو کم داشتم توی این ماجرا. مثلا وقتی میخواید ظرف بشورید و دیگه نمیتونید بنویسید، خب این تکنیک به کار نمیره، ولی از یه طرف یه چیزایی از دست میدید. سعی کنید اون زمان جایی باشه که مثلا یه چیزی رو گوش میدید که فقط برای گذرا دارید گوش میدید بره، ولی اگه یه کتاب مهمی رو میخواید واقعا مطالعه مؤثر راجبش داشته باشید، خب دیگه موقع ظرف شستن این کار انجام ندید، چون واقعا نصف بیشتر مطالب از دست میره. ولی با تجسم کردن، نوشتن و گوش کردن همزمان میتونید که اینو تبدیل بکنید به این مطالعه بسیار بسیار موثر و تاثیرگذار توی ذهن. حالا اگه مثلا نمیتونید یادداشت بکنید توی اون لحظه، عیبی نداره، صبر کنید، گوش بدید، همه این کارا رو انجام بدید، نکات کلیدی رو بعداً یادداشت بکنید، توی ذهنتون نگه دارید، بعداً یادداشت بکنید. اینم میتونه باشه. راهکار مطالعه چند حسی مناسب افرادیه که از مطالعه طولانی مدت خسته میشه ذهنش و همینطور برای افراد با سبک‌های یادگیری متفاوت هم مناسبه و در کنار همه اینو باعث تقویت حافظه میشه. قبل از اینکه بریم سراغ راهکار دوم که خیلی هم جذابه، ما قبلا یه ویدیو درباره تمرکز هم ضبط کردیم، توی این بالا براتون میذاریم، اگه دوست داشتید برید ببینید. توش چند تا تکنیک برای تمرکز معرفی کردیم، خیلی خیلی مهمن و خیلی هم کاربردیان برای هر کاری و نه فقط مطالعه. و یه محصولی همین اواخر منتشر کردیم به عنوان بسته موسیقی آلفا برای تمرکز و افزایش بهره وری. اگه فکر می‌کنید که برای مطالعه کردن نیاز به تمرکز دارید، بسته موسیقی آلفا کاملا برای این موضوع ساخته شده. این بسته شامل 2 تا دونه موسیقی 1 ساعته است که از توی وبسایت ما میتونید تهیه بکنید. فقط کافیه که این موزیکا رو پلی بکنید. بعدش دیگه هر کاری که نیاز به تمرکز داره رو فقط کافیه که شروع کنید و انجامش بدید. به طرز عجیب و معجزه‌آسایی تمرکزتون افزایش پیدا می‌کنه. اگه در مورد آلفا هم نمیدونید، هایلایت تمرکز لیزری آلفا رو از پیج اینستاگرام میتونید چک بکنید و یا اینکه یه مقاله داریم توی وبلاگمون، اون مقاله رو مطالعه کنید. خب بریم سراغ راهکار دوم. راهکار دوم تکنیک طرح سواله. خیلی از ما متاسفانه اصلا نمیدونیم چه کتابی برامون مناسبه. اولین سوالی که ما باید از خودمون بپرسیم اینه که چرا من این کتابو میخوام مطالعه کنم. این سوال به نظرم مهمترین سواله، مهمترین کار هستن. چرا اصلا من دارم این کتابو میخونم؟ به خاطر اینکه همه خوندن، به خاطر اینکه کتاب معروفیه، به خاطر اینکه توی یه جمعی نشستیم مثلا فلانی میگه تاون آلبرت کامو رو خوندی، میگی نه، میگه نخوندی مگه میشه فلانه، نصف عمرت برفناس. وای این حالا موضوع راجع به فیلم و سینما و موسیقی و همه چی هست. آیا به اون دلیل اینا رو که میگم خود من باید اعتراف بکنم که همچین آدمی بودم قبلا. آره گفتم مثلا فیلم فلان دیدی، مثلا دشت گریان آنجلوپولوس دیدی، گفتی نه مگه میشه، چطور میتونی ندیده باشی؟ بعدا متوجه شدم که چقدر کار زشت و واقعا خیلی حرکت بیشعورانه ایه. ولی خب کمک کرد به من که یه سری فیلم‌ها که ندیده بودم ببینم. آره. این خیلی وحشتناکه واقعا. و اگر به این دلایلی که میرید یه فیلم یا میبینید یه کتاب رو میخونید، اون اصلا دلیل خوبی نیست. دلیل خوبی نیست واقعا. مگر اینکه خب آره این یه دلیل باشه، بعدش بیاید از خودتون بپرسید که آیا من واقعا این کتاب مناسب منه یا نه. خیلی وقتا پیش میاد میگیم که آقا این کتاب خوبیه من بخونم. شاید از نظر اون آدم کتاب خوبی باشه، ولی از نظر تویی که میخوای این کتابو بخونی شاید کتاب خوبی نباشه. باز توی شرایط مختلف متفاوته، ممکنه هم سلیقه باشید، ممکنه حالا خیلی نمیخوایم واردش بشیم، ولی اینو در نظر داشته باشید. خب تکنیک طرح سوال چجوریه؟ قبل از اینکه شروع کنید به خوندن اون کتاب مشخص، سوال طرح کنید. ای آقا من دنبال این جوابم، این سوالو میخوام جوابش رو توی این کتاب پیدا کنم. این سوالو طرح کنید. وقتی کتابو میخونید دنبال جواب اون سوال باشید. بعد از اینکه مطالعه‌تون تموم شد، جواب سوالتون رو بیارید اونجایی که نوشتید، سوال طرح کردید، جوابش اونجا بنویسید. حالا حین مطالعه هم میتونید این کار رو انجام بدید.
ولی بهترینه که کتابو که تموم کردید یا نه حالا یه فصلی رو یه بخشی از کتابو تموم کردید بیاد ببینید که اگه جواب بر اون سوال پیدا کردید اونو بنویسید اونجا یادداشتش کنید، یا اگه نکته دیگه‌ای خودتون میتونید اضافه کنید به اون جوابه اضافه کنید اونجا بنویسید، یادداشت کنید، برداشتاتون رو بنویسید. بعد از این کار یه سری سوالا ممکنه براتون پیش بیاد دوباره بعد از این بررسی و تحلیل و تجزیه که انجام دادید. حالا اون سوالا رو یادداشت کنید دوباره. دفعه بعد که کتابو دارید میخونید دنبال جواب اون سوالا باشید. حالا این تکنیک چی کار میکنه؟ به شدت ایجاد انگیزه میکنه برای مطالعه. مهمتر از همه هدف براتون ایجاد میکنه. شما از خوندن یک کتابی هدف دارید. این خیلی نکته مهمیه و خیلی پیشبرنده است. تمرکزتون رو به شدت بالا میبره و درک عمیق‌تری از مطالب بهتون میده. یه مزیت مهمی هم که داره تفکر انتقادی رو توی شما تقویت میکنه. میتونید از یه دفترچه یادداشت استفاده کنید، از یه اپلیکیشن توی موبایلتون استفاده کنید و اینا رو نگه دارید و مدام بهشون نگاه کنید توی پروسه مطالعه‌تون. مثلا شاید یه هفته طول بکشه مطالعه‌تون، یه ماه طول بکشه، اینو بررسی کنید، مرور کنید و پیشرفت خودتون رو ببینید. اینم باز یه مزیتیه که شما پیشرفت خودتون رو میبینید و این خیلی لذت بخشه و بذارید بمونه براتون. شاید مدت‌ها بعد این دفترچه رو بردارید و توش نکاتی که نوشتید به کارتون بیاد. یه چیزی یادم افتاد، من فکر کنم خیلی ناخودآگاه وقتی که زمان راهنمایی بود فکر کنم هری پاتر رو میخوندم این کارو میکردم. خیلی چون ما دوستامون راجبش صحبت میکردیم بعد مثلا برامون سوال پیش میومد، بعد اینا خب حالا نمینوشتیم ولی تو ذهنمون سوالا میمون، میرفتیم بعد ببینیم چی میشه و اینا. درسامون هم اگه همونجوری میخوندیم بهتر بود. من درس خون بودم. راهکار سوم، تکنیک بس دادن. این تکنیک برای ارتباط دادن مطالب جدید با زندگی روزمره به کار برده میشه. توی این تکنیک کاری که میکنید اینه که وقتی دارید مطالعه میکنید دنبال ارتباط اون مطالب موجود در اون کتابی که میخونید با تجربیات شخصی خودتون باشید. مثلا برای هر مفهوم جدید یه مثال عملی از توی زندگی خودتون براش پیدا کنید. سعی کنید مطالبی که میخونید و اگر که امکانش وجود داره توی موقعیت‌های واقعی به کارش ببرید و یا اینکه میتونید با دیگران هم به اشتراکشون بذارید. این تکنیک کاری که میکنه اینه که درک و به خاطر سپاری مطالب و افزایش میده، ایجاد انگیزه میکنه برای مطالعه بیشتر و اون دانشی که از اون مطالب دریافت میکنید و براتون کاربردی تر میکنه. میتونید یه دفتر مخصوص هم براش داشته باشید که هر چی که از اون ارتباطی که شما دریافت کردید از مطالبی که خوندید با زندگی روزمره‌تون اونجا یادداشتش بکنید. بعداً خیلی نکته‌هاش به در میاد. راهکار چهارم اجتماعی کردن یا اشتراکی کردن یادگیریه. یه گروه تشکیل میدید، حالا حضوری یا آنلاین فرقی نداره. هر کسی یه بخشی از اون کتاب، مطلب، مقاله رو انتخاب میکنه و موظفه که بره بخونه، مطالعه کنه، یادداشت برداری بکنه. توی یه جلسه‌ای که بعداً قراره اتفاق بیفته جمع میشید دور هم و هر کس برداشته خودش رو میاره، در واقع یه جوری مثل معلم به بقیه یاد میده، آموزش میده. بعد درباره اون مطالب بحث و گفتگو میشه، بچه‌ها نظراتشون رو میگن، شما نظرتون رو میگید. کاری که این تکنیک میکنه چیه؟ مثل بقیه تکنیک‌ها ایجاد انگیزه میکنه. در کنار شما از دیدگاه‌های متنوع میتونید به اون مطلب، به یک مطلب واحد نگاه کنید، چون تعداد آدم‌ها زیادن و خب نتیجتاً یادگیری عمیق‌تری رو تجربه میکنید. حالا توی بسترهای آنلاین میشه اینو بزرگتر هم کرد، بین‌المللی‌تر هم کرد، جهانی‌تر هم کرد. شما یه دوستی داشته باشید توی یک کشور دیگه‌ای، یه دوست دیگه توی یک کشور دیگه‌ای، شما از ایران، اون از آلمان، اون یکی از استرالیا، مثلا کنار هم دیگه آنلاین جمع بشید در راجع به یک کتاب مشخص صحبت کنید. خیلی خیلی تجربه جذاب و جالبی میتونه باشه. فکر کنم این قسمت کردنش هم باز کمک میکنه. اینکه قراره مثلا حالا این فصل رو بخونیم بعد بریم، این خیلی تیکه تیکه کردن کمک میکنه. آره. و اما راهکار نهایی و مکمل و در واقع طلایی و به نظر ما مهمترین راهکار. حالا قبل از اینکه بریم سراغ خود راهکاره، اینو باید بگیم که اینکه شما یه بازه زمانی مشخص برای مطالعه‌تون داشته باشین و اونو تعیین کنید خودتون. حالا مثلا میتونه 5 دقیقه باشه، میتونه 10 دقیقه، نیم ساعت، 1 ساعت، 30 ثانیه. 30 ثانیه خیلی کمه، این کارو با خودتون نکنید، ولی حتی همون 30 ثانیه هم یعنی یک بازه زمانی مشخص تعیین کردن میتونه خیلی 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 مهم و موثر باشه. چون گفتیم دیگه ذهن اینجوری دریافت میکنه، یاد میگیره اینو از شما و تکرار این موجب عادت میشه، عادت خوب. در واقع ایجاد کردن عادت مطالعه میتونه خیلی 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 کمک بکنه به اینکه شما وارد زندگیتون بکنید مطالعه رو. ما قبلا یه ویدئوی خیلی خیلی کاربردی براش ساختیم، تکنیک استمرار در برنامه‌ریزی برای تنبل‌ها بود که واقعا راهکار خیلی ساده‌ایه و باعث میشه که شما اگه اونو توی زندگیتون به طور مداوم عملی بکنید، بتونید عادت مطالعه رو هم وارد زندگی روزمره‌تون بکنید. گفتیم زمانش مهم نیست، حتی 5 دقیقه هم، ولی این تکنیک باعث میشه شما هر روز اونو بتونید کم کم انجامش بدید. حتما این ویدیو رو هم ببینید، واقعا خیلی موثره. بچه‌ها خواهش میکنم این تکنیک استمرار در برنامه‌ریزی رو جدی بگیرید. من نمیدونم چرا هیچ کس راجع به این تکنیک هیچی نمیگه و
خیلی جاها من دیدم که مثلا تکنیک برنامه‌ریزی این دیگه بهترینشه، این دیگه ته تکنیک برنامه‌ریزی و این داستاناست. میرم نگاه می‌کنم ببینم چیه داستان، می‌بینم همون چیزایی که همه جا هست رو دارن میگن. یعنی چیزی که شما یه سری چیزا بنویسید، نمیدونم اولویت بندی بکنید، کار سخت‌تر رو اول بنویسید یا کار راحت‌تر رو اول بنویسید، اینا جابجا میشه دیگه. سری همچین تکنیکاست. این خیلی تکنیک خفنیه. ما توی خود اون ویدیوی استمرار در برنامه‌ریزی هم که این بالا براتون گذاشتیم برید ببینید، توی اونم ما خیلی محکوم شدیم به اینکه خیلی داریم حرف میزنیم، خیلی داریم توضیح میدیم. انقدر این مهمه اگه انجام بدید ببینید چقدر مؤثر و تاثیرگذاره، متوجه میشید که ما چرا اینقدر جز و جگر میزنیم برای اینکه شما این تکنیک انجام بدید و متوجهش بشید. آره. اصلا نکته اینجاست که خیلی متوجه نیستن چقدر این موثره، برای همین نمیرن انجامش بدن. خیلی ساده است، حتی خنده‌دار به نظر میاد. فکر می‌کنن فقط چک لیست نوشتنه، فقط نوشتن. آره. نه، فقط این نیست. آره. و ما هنوز داریم ازش استفاده میکنیم. به شدت این تکنیک تاثیرگذاریه. به شدت اعتماد به نفستون رو بالا میبره، چرا که به کاراتون میرسید. واقعا دیگه تیک میخوره کارهایی که دارید انجام میدید. چی بگم بهتون، این واقعا تکنیک خفنیه. و به نظر من اون کسی که الان تا اینجای ویدیو اومده و داره نگاه میکنه این ویدیو رو، تویی که داری نگاه میکنی، تو برو اونو ببین، چون که تو آدمی هستی که میخوای و تا آخر این ویدیو رو داری میبینی. پس تو به نظرم مستحق اون تکنیکی، برو حتما ببین و انجامش بده. البته از بین این 2000 نفری که ما رو سابسکرایب دارن، فکر می‌کنم اونایی که الان تا اینجا دیدن ما رو، اون ویدیوها رو هم دیدن کامل. حالا یا نقدمون کردن یا تشکر کردن یا هر چی، فکر کنم اون دسته‌ای ان که دیدن. یعنی اون دسته فقط تا الان ما رو نگاه می‌کنن این ویدیو رو، چون فکر می‌کنم خیلی طولانی شد. خب بریم سراغ راهکار نهایی. راهکار نهایی چیه؟ و طلایی. داستان اینه که هر روز شده 1 دقیقه، شده 1 ثانیه، شده 5 دقیقه به مقدار مطالعه‌تون اضافه کنید. خیلی ساده باز داره به نظر میرسه، ولی به شدت موثر. شما 10 دقیقه روز مطالعه میکنید، فردا بکنیدش 11 دقیقه. یه مدت 11 دقیقه مطالعه کنید، نمیخواد هر روز زیادش کنید. یه هفته 2 هفته بعد اون 11 دقیقه رو بکنید 12 دقیقه. یه ذره که پیش رفت 2 دقیقه بذارید روش، اصلا بکنیدش 3 دقیقه. اون 12 دقیقه رو بکنید 15 دقیقه. کم کم میتونید اینو بیشتر کنید. این تکنیکه چی کار میکنه؟ یه کار به شدت قدرتمند و عجیب غریب میکنه با ذهن شما. ذهن خیلی مهمه توی این چیزا. واقعا با اراده و با دویدن و با این کار اصلا نمیشه به دست آورد این چیزا رو. باید یاد داد بهش. کاری که میکنه به شدت قدرت نیروی انگیزشی شما رو میبره بالا. شما به ذهنتون این چی یاد میدید؟ میگید که اوکی من امروز 10 دقیقه مطالعه میکنم. فردا که میشه 10 دقیقه رو میگید که بذار 1 دقیقه دیگه مطالعه بکنم. اینجوری 1 دقیقه اضافهش میکنید. چند روز که میگذره اونو وقتی بیشترش میکنید، هی ذهن شما میگه که بابا این توانایی داره ها بیشتر از 12 دقیقه مطالعه کنه. من انگار میتونم بیشتر از 15 دقیقه مطالعه کنم. ذهن هی بهش القا میشه که من خیلی قویم. خیلی این مهمه. و یه رازی رو بهتون بگیم. این رازم دقیقاً فکر کنم برای اون کسایی که تا این لحظه واسطن دیدن ما رو، این خیلی راز طلایی و خوبیه واقعا. توی هر زمینه‌ای از زندگیتون این تکنیک رو انجام بدید، نه تنها توی اون یک کار، بلکه توی اکثریت و بهتر بگم تو همه کاراتون تاثیرشون می‌بینید. ذهن شما یاد میگیره که شما قوی‌تر از چیزی هستید که بودید. هی دارید بهش اضافه می‌کنید و ذهنتون باورش نمیشه، میگه من این همه قدرت دارم، وای چقدر خوبه. بازم و شما هی قوی‌تر و قوی‌تر میشید. فقط یه نکته که اگر که تایم برای خودتون، باز زمانی برای خودتون تعیین کردید که 10 دقیقه اون روز همون 10 دقیقه، بیشتر کمتر نه. آره به ذهنتون برخوردی کردن یاد ندید. یعنی بگی که حالا رفتم توش اینو بکنم امروز 15 دقیقه یهویی، اون وقت اونجاست که ذهنتون میترسه. بعد دیگه یهویی این کارو نکنید. به خودتون به شدت تلقین میکنید که آدم بی برنامه و بی دیسیپلینی هستید. هیچ فرقی نداره کمتر یا بیشتر. شما اون 10 دقیقه رو بکنید 9 دقیقه هم آدم بی دیسیپلینی هستید. 10 دقیقه رو بکنید 11 دقیقه هم آدم بی دیسیپلینی هستید. با برنامه درست تصمیم بگیرید، همون رو انجام بدید. نمیخواد اضافه کاری بکنید. تمام شد. حالا من میگم که بیاین به بچه‌هایی که تا آخر ویدیو اومدن یه کد تخفیف بدیم برای آلفا. حالا شما که تا اینجا اومدی واقعا مطالعه / آلفا رو توی دایرکت اینستاگرام برامون بفرستید، برای شما کد تخفیف میدیم، برای شما که تا اینجا دیدید. اینو مطمئنم خیلی ممکنه از دست بدن. مراقب خودتون باشید. مرسی که تا اینجا با ما بودید. برای بقیه هم بفرستید. امیدواریم که براتون کاربردی بوده باشه. و یادتون نره که زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی اگه انتظار بهترینا رو نداشته باشید. فعلا